گفت پس گیوه با پهلوان که این نازش شهریار و جوان شوم ره بگیرم به افراسیاب نمانم که آید بر این روی آب سر پل بگیرم با آن بدگمان بدارم از آن روی پل یک زمان تهمتن بپوشید ببر بیان نشست از بر ژنده پیل ژیان چو گودرز نیزه گذار چو گرگین و چون گیو گرد سوار چو بهرام و چون زنگی شاوران چو فرهاد و برزین و جنگاوران جز این لشکر سرفرازان به جنگ همه نیزه و تیغ هندی به چنگ همه یکسر از جای برخاستند به سان پلنگان برآراستند پس و پشت او پور کشواد بود که با جوشن و گرز پولاد بود سواران گردان ایران دمان به چنگ اندرون گرز تیر و کمان نگه کرده افراسیاب از کران چنین گفته با نامور مهتران بماند نماند سواری به جای نباید کردن بر این رزم را دشت روباه بینم همی سر از جنگ کوتاه بینم دمی ای داد بزد تیر بر چشم اسفندیار سیاه شد جهان پیش آن نامدار چنین گفت رستم به اسفندیار که آوردی آن تخم زفتی ببار تانی که گفتی که رو این تنم بلند آسمان بر زمین برزنم به یک تیر برگشتی از کارزار بخفتی بران باره نامدار همکنون به خاک اندر آید سرت بسوزد دل مهربان مادرت همانگه سر نامبردار شاه نگون اندر آمد ز پشت سیاه